مفت خو نیست. لیکنی مردم خو اگر او مرد که مومن استی غیرت داری به خاطر ثبوت ای امر ما کم بگه از دستش که تو در حقیقت ما کلی ما را گمراه میگی، زنی ما میره، دختری ما میره، بچه ما میره. خیر بیا که همونجا کدامش گمراهی است؟ امور کش کده خو بیاره. ما اگر کسی نعوذ بالله زن گفته برای ما دو بگویه یا تو را یک تهمت بکنه که او دزد، ماندنیش نیستیم. هی کی اون طرف خدا میزنه مردم ما کم گرفتمش، به الله قسم اگر بانم که ثابت نکنم سری ازی. لیکن وقتی که اتهام در کتاب الله میشه، در قرآن، قرار خواب هستیم. این کتاب الله اعزاز داره یا نداره؟ یک ملا در سر منبر در روز جمعه قرآن کتاب الله را کتاب گمراهی بگوید و تو مومن برش نشسته هستی، به الله در روز قیامت چی جواب میدی؟ ثبوت در سرش پیدا کن. بیا ملا صاحب تو گفتی که گمراهی است، بیا می گمراهی را ثابت کن. یک روز، دو روز، 10 روز، یک ماه، بیا CD را برات میارم بشنو ترجمه را. گمراهیش ثابت که اگه نکردی تو از تو که یهود و نصارا دیگه نیسته که قرآن تو کتاب گمراهی گفته. ما سری هر چیز غیرت داریم، سری دین الله غیرت نداریم. نه سری قرآن غیرت داریم، نه سری حدیث پیغمبر غیرت داریم، نه سری طریقه پیغمبر غیرت داریم. غیرت ما سری از این چیزا نیست. غیرت فقط برای شخصی، سری چیزای شخصی غیرت میکنیم. مردم ثبت میکنه گپاره به خاطر رضای الله، به خاطر رضای الله گپاره ثبت کو. بعد از ما کم بگیشه که بیا بیادرم این مسئله دین است. خیر ما در ترجمه قرآن کریم نریم کجا بریم؟ تو برای ما بگو کدام طرف بریم؟ همونجا یک خواهر، همونجا برادر پس بره که او بدبختی خبیث ما نو توحید شناختیم، تالی را در گمراهی بودیم، در شرک بودیم، از دست تو خبیث که همی قدر سالا همینجا امامت کردی و یک حتی بعد از سلام همی قدر هم نشان ندادی که الله اکبر استغفر الله بگوی. خود چیز غیرت نیسته. غیر با الله قسم غیرت. در روز قیامت ما مردم جواب بگیم در پیش الله متعال که نسبت تو به کتاب الله میشه و به اهل کتاب میشه، به اهل قرآن میشه. او تو آرام نشسته است، زنگ بر من میزنه والا مولا صاحب اینطور کرده، عریضه را نوشته کو بده دوزه اینی مولا گفته که دینی جا رفتن گمراهی است، یا ثابت کنه که بله گمراهی است، یا است که این مجرم شناخته شود، مردم پشتش نماز نخوانه. ما غیرت نکنیم سر کتاب الله متعال. پدری ما باز میه دخترم رفته نمیتونی و پدر بفهمی تو سری چی غیرت داری؟ سری دختریت غیرت داری که گمراه نشوه؟ سری دختریت غیرت داری که گمراه نشوه؟ یک روز تحقیق کردی تو؟ لقد اضلنی عن الذکر، یقینا مرا گمراه کرده بود، خطا کرده بود از قرآن کریم بعد از جانی پس ازی که بر ما آمده بود. و کان الشیطان للانسان خذولا، شیطان انسان رسوا میکنه، فریب میده، ذلیل میکنه. شد تلاشش است که تو ذلیل شوی، همیشه زندگی ذلت بکنی. و قال الرسول یا ربی، الله شکوی پیغمبری خدا بیان میکنه از قومی خود. و قال الرسول، گفت پیغمبر علیه السلام یا ربی پروردگار، ان قومی، یقینا قومی ما اتخذوا هذا القرآن، گرفتنی قرآن کریم مهجورا متروک، کتابی که وسیله سعادت و نیکبختی بود ایره ترک کردن، محجور کردن. در چی چیز محجور کردن؟ هجران چی را میگه؟ نه ایمان آوردن به کتاب الله متعال هجران است. مشرکین مکه ایمان آوردن، اول لنبر هجران قرآن کریم است که ایمان نبیاره. دوم کسی که به قرآن کریم در وقت ترجمه قرآن کریم، بیان قرآن کریم، دعوت قرآن کریم، شور شغب این چیزا را جور میکنه، افواهات پخش میکنه، شایعات میکنه به خاطر که مانع شوه از شنیدن قرآن کریم، این که قرآن کریم ترکش است، محجور است. اینطور مردم. سوم کسی که عمل به قرآن کریم نمیکنه یا ترک قرآن کریم است، بعضی الفاظش میخونه تشریح میکنه. کسی که به قرآن کریم خود عمل میکنه دعوت نمیده دیگران را، یا ترک قرآن کریم است، قرآن کریم ترک کرده. کسی که در کتابای دیگه خود سیر کرده به قرآن کریم رجوع نمیکنه، کتابای فقه را برای خود گرفته، کتابای یوسف و زلیخا را، رستم داستان یا را برای خود گرفته، به قرآن رجوع نمیکنه، ترک قرآن کریم است.
کسی که حزب البحر افتای کلوی گپاره بری خود ورد جور کرده یام ترک قرآن کریم است. کسی که منع میکنه از قرآن کریم مردمه یام ترک قرآن کریم است، مهجور است. رسول الله صلی الله علیه وسلم از همین کلی طایفه ها شکایت در پیش الله متعال داره که قرآن ترک کرده، مهجور کرده. این قرآن از پیش ما شکایت میکنه، پیغمبر شکایت میکنه، کتاب الله شکایت میکنه. و این شکایت مخصوص زمان رسول الله صلی الله علیه وسلم نیست که در وقت نازل میشد و پیغمبر شکایت کرده، بلکه شکایت عام است که با تأسف امروز در عصر فعلی ما مردم قرآن کریم بالکل چی کرده؟ مهجور کرده، ترک کرده. هیچ. و همین شکایت رسول الله امروز سر ما صادق است. ما مصداق شکایت پیغمبر صلی الله علیه وسلم گردید. چرا؟ از قرآن کریم به جز از صحت الفاظش که به صدای جالب خوانده شود به مو اکتفا کردیم، در اسقاط مرده ماندیم، در ختمای رواجی باید خوانده شود. دیگه قرآن کریم هیچ هدفی را دنبال نمیکنه. فقط قرآن کریم فقط به صدای جالب در عزاداری و ماتم خوانده شود، در ختمای رواجی خوانده شود. دیگه مطلب قرآن کریم کس نمیفهمه. در طاق فقط زیب زینت طاق و الماری خود ساختیم، خیر و خلاص. قرآن کریم مهجور است یا نیست مهجور؟ کجاست؟ رجوع به کتاب الله متعال در کجا شده؟ آیا برای عمل رجوع به کتاب الله شده؟ امروز فیصله به کتاب الله میشه؟ احکام الله تطبیق میشه؟ از حکومت گرفته تا یک فرد عمل به کتاب الله نکرده و نه دعوت به سوی کتاب الله داده. خود امام سری خود تطبیق نکردیم. فرمان الله را که در قرآن ذکر شده سری خود تطبیق نکردیم. حالی دنبال دموکراسی را وارسته مرکدامی ما. زن در خانه تطبیق نکرد، حجاب نکرد، بیرون برآمد. قرآن برش گفت حجاب که اول بیرون نبرای بدون ضرورت. اگر برآمدی جلباب تا بپوش، نظری تا پایین بنداز، با وقار و حشمت برو. لیکن هیچ. امروز زنی ما دختری ما در کجا میگرده؟ چه قسم میگرده؟ بچه ما چی کرده؟ نظری خود پایین انداخته، سری خود تطبیق کرده، مراعاتی که در راه نشسته مراعات حقوقی را کرده. هیچ کدامش نیست. دولت چی کرده در مقابل قرآن کریم؟ کدام حکم قرآن کریم تطبیق کرده؟ امروز از صفر شروع کنی تا آخره یقینا که قرآن کریم مهجور است، بالکل مهجور است. فقط یک تلاوت در رمضان مبارک یک بربرک واره ختمه هم به نام ختم میکنیم، باز بعد از اون میلا را جور کرده رویستیم. برای خود فقط عمیق ختم قرآن یک ذریعه میلا جور کردن برای خود جور میکنیم، خیر و خلاص. دیگه چی کردیم با کتاب الله؟ اول کسی نیست که ترجمه قرآن کریم بکنه، ترجمه قرآن کریم که بکنه وهابیست او یهود و نصاراست. دیگه چی باقی مانده؟ این شکایت پیغمبر از کی میشه؟ از ما میشه. ما کتاب الله را ترک کردیم، در دنبالش نگشتیم، درسش نمیخوانیم، تطبیق نمیکنیم، مردم به سویش دعوت نمیدیم. مانع میشیم. نه مانع میشیم. چرا قرآن بخوانی؟ ملا صاحب میاد برات میگه ترجمه میکنی، بانی خرا عوامه، نعوذ بالله. شما باور به الله بکنید به این کلمات ملا برای ما گفته، به این کلمات من برش گفتم از الله بترس. توی عوام خر میگی کلمه میخونه یا مسلمان است؟ ولی الله متعال همونطور ذلیل هم کرده، همونطور علما را سخت ذلیل کرده شه. در دلشان نیت و اراده خیرخواهی مردم نیست که مردم بفهمه، مردم حقیقت آشنا شوه، مردم از دین خود آگاه شوه. نداره اراده و نه خود زحمت میده، نه خود به تکلیف میسازه که باش خیر است. کلی مردم قطعی تو یک روز هماهنگ نیست. تو به خاطر رضای الله خدمت دین الله را شروع کن، مردم بالکل باز قدری تا میدانه. تو یک نفس مردم قرآن بفهمن، باز مردم قدری تو را میدانه که چی طور قدری تو. امی مقتدی تا امی مردم عوامه بگوی سر دین نفهماندی. از همون خاطر پیشی کلی مردم سبکترین شخص کیست؟ مولا. سبکترین شخص در لاک میایه حقی خدا میتور چیسته؟
با جرأت از پیشت میگیره، اما تو در اسقاط چشت سرت خم انداختی زمین میکوی. و قال الرسول، میگوید پیغمبر علیه الصلاة والسلام، یا ربی پروردگار، این قوم یقینا قومی ما اتخذوا گرفتن هذا القرآن، ای قرآن جور کردن قرآن کریم مهجورا ترک شده. و كذلك جعلنا لكل نبی، الله تسلی میده به پیغمبر، این همی قسم که قومی تو قرآن حتی گوش نمیگیره، ایره متروک کرده، عمل سرش نمیکنه، ایمان سرش نمیاره، با مقتضیات کتاب الله متعال عمل نمیکنه، سری خود تطبیق نمیکنه. این همی قسم جعلنا گردانیدیم لکل نبی، برای هر پیغمبر، عدوان دشمنا، من المجرمین، از مردمای گناهگار که وا در برابر دعوت انبیا علیهم السلام خلل ایجاد کردن، مردم از دعوتشان باز داشتن. مثل که تفصیل کیفیت دشمنی کلی مردم ها در مقابل انبیا علیهم السلام در سوره انعام ذکر شده، آیه 112 اونجا کیفیت دشمنی را ذکر کرده. و کفا بربک هادیا و نصیرا، لیکن پروردگار غم نکو، کافیست رب تو برای تو، وعده نصرت الله متعال برای پیغمبرش است، هادیا از روی هدایت که به سوی مصالح الدین و دنیا الله تو را راهنمایی میکنه، هیچ پروایی کسی را نداشته باش. و نصیرا، امداد کننده است الله متعال در مقابل دشمنایت. آخر الامر، همی کتاب الله غالب میشه، همی مردمی که مخالفت قرآن کرده روزی است که شرمنده سرخم میباشه. اولی همی وعده الله انشاءالله است برای کسایی که الله بخواه هدایت میکنه، و همون مردمی که رای مخالفت ترجمه قرآن کریم داشته یک روز خیلی ذلیل است پیش مقتدی خود. مقتدی برش میگه که چرا این تعلیمات، این گپای ارزشمند برای ما تو نمیگفتی، چرا نکردی؟ وقال الذين كفروا، میگویند کسانی که کافر هستند، انکار از برنامه دعوت انبیا علیهم السلام دارن، لولا نزل علیه القرآن، چرا نازل کردن نمیشه بالای پیغمبر قرآن جملتا واحدتا، یک دفعه، مثل که تورات یک دفعه آمده، قرآن هم یک دفعه بیا. بارها گفتیم این مردمای پیشنهاد داره به خاطر حق طلبی و حق جویی نمیکنه، بلکه منظورشان پیغمبر در غم انداختن است، اصلا یا اراده خیرخواهی ایمان نداره. از او خاطر الله جواب میگه کذالک، الله میگه ما قرآن این می رقم نازل کردیم، چرا؟ در او مصلحت و حکمت های زیاد است، کم کم قرآن کریم نازل میکنیم. یک فایدش لنثبت به فؤادک، که قوت بدم توسط اینمی قرآن کریم دلی تو را. چرا؟ پیغمبر دعوت میداد، در هر مرتبه تکلیف و آزار و اذیت مردم بچش میسر مشاهده میکرد. زمانی که آیت قرآن کریم می آمد، این سبب تثبیت قلب رسول الله صلی الله علیه وسلم میشد. حالی چی چیز است؟ یگانه چیزی که یقینا انسان سرش تسلی میشه در مقابل بدگویی مردم، اتهامات غلط مردم، چی است؟ کتاب الله. وقتی که کتاب الله را بخوانی، قرآن برات میگه که نوح علیه السلام 900 سال دعوت داده، خب مردم چند نفر ایمان آورده، دلی تو خب باز کلان میشه که من خو مثل نوح علیه السلام واره پیغمبر هم نیستم، دلسوز هم نیستم، فصاحت هم ندارم، خیرخواهی من به او اندازه نیسته و مدی دعوت من به او اندازه نیسته، شب و روز هم دعوت ندادم، خب بازم 4 نفر خو جور شده، بسم است همی قدر تسلی برات پیدا میشه. وگرنه رای دعوت پیش بردن بسیار سخت است. میا بخیر و جاهدهم به جهادا کبیرا، با این قرآن کریم توسط مردم جهاد کو. جهاد توسط قرآن میشه، اونجا تشریح جهاد باز براتون میکنم که یکی جهاد فیزیکی است، یکی جهاد دعوت است. جهاد دعوت خیلی سخت و پرپیچ است. انسان بیخی اینطور میکنه که بالکل خانه نشین بشوی، لیکن وقتی قرآن میخوانی تو را دیگه هم شجاعت میده. یک فایده لنثبت به فؤادک، که محکم کنم توسط نزول قرآن کریم که هر مرتبه میاد، هر وقت فؤادک دل تو را. و رتلناه ترتیلا، و ما ایرا خواندیم قرآن کریم جدا جدا، ترتیلا اندک اندک، وقفه وقفه به مهلت خواندم تا که حفظ و تدبر قرآن کریم آسان شود. هرگاه که کم کم خوانده میشه، هم قرآن خوب حفظ میشه و هم انسان دو تدبر تفکر میتونه. پس دو فایده تدریجی نزول قرآن کریم الله در اینجا بیان کرد، یکی تثبیت قلب و دیگه چی است؟ آسان شدن حفظ قرآن کریم و تأمل و تفکر دو. سوم فایده را الله متعال در دیگه جای ذکر کرده، در سوره اسراء، در سوره بنی اسرائیل ما شما خواندیم.
اونجا الله متعال گفته که ما قرآن کریم نازل میکنیم مطابق مقتضای حال. اگر یک دفعه نازل شود به مقتضای حال چیزی نزول پیدا نمیکنه. حالی ما کم کم روان میکنیم که حالت کدام چیز تقاضا میکنه آیت قرآن میاد. و چهارم فایده ایسته که تفسیر قرآن باز خوب ذهن نشین میشه. چرا در کدام حادثه که کدام آیت آمده تفسیر او آیت برای صحابه کرام چی میشه؟ خوب واضح میشه. ولا یاتونک بمثل الا جئنک، ولا یاتونک بمثل یا ناورده برای تو کدام شبهه و اعتراضه الا جئنک مگر ما آوردن کدیم برای تو بالحق به یک جواب یا چیسته جواب قناعت بخش و درست و راست و احسن تفسیرا و بهترین وضاحت و بیان برایش کردیم. این کفار هیچ وقت یک شبهه و اعتراض نکرده، ما مگر جواب قناعت بخش برش چی کردیم؟ آوردیم و بیانی واضح برش کردیم که غموز و پیچیدگی نداشته باشه. در اینجا الله متعال بیان ازیره میکنه که ای پیغمبر علیه السلام این مردم ها شبهات و اعتراضات بیجا و بی اساس میکنه، لیکن ما میطور نکردیم که تو را واگذار به ازوا کرده باشیم که مورد انتقاد ازوا قرار بگیری، بلکه ما جواب دادیم. یعنی هر اعتراض یا شبهه که کرده الله جواب مناسب و قناعت بخش و واقعی و درسته برش گفته و حتما وضاحت برش داده. در اینجا مراد از الا جئنک بالحق، مراد از حق اینجا مدلول قرآن کریم است. یعنی در قرآن کریمی طور مطالب آوردیم که شبهات ازواره بالکل جواب میگن. و احسن تفسیر الفاظ قرآن کریم که دال بالای امو مطالب و معانی است که شبهات دشمنان را مخالفین جواب داده. از او خاطر قرآن به اعتبار لفظ و معنا الله متعال این قوت و این شایستگی را برش داده که جواب کفار داده بتانه. الذين يحشرون على وجوههم، کفار و مردمایی که جمع کرده میشه بر رویهایشان الی جهنم، به سوی جهنم. در جهنم سری روی برده میشه. انسان خود سری پای میره، سری روی چطور ببره؟ این سوال از پیغمبر علیه السلام شده که سری روی چطور بره. پیغمبر علیه السلام میگه او اللهی که سری پای مردم برده میتونه سری روی هم چی میکنه؟ میبره، بر روی خود در جهنم میروه. اولئک شر مکانا، این مردم خیلی بد است از روی جای، یعنی جایگاه از یا خیلی بدترین جایگاه. و اضل سبیلا، خیلی گمراه از راه حقیقت هستند. چرا؟ به خاطری که ثمره و نتیجه شانی شد که آخر در سر روی در جهنم بره. چرا سر روی بره؟ به خاطری که اولین اعراض یا انتقادار از همین روی میکردن. زبان بود که در مقابل پیغمبر بدگویی میکرد، روی بود که ترش میشد در مقابل دعوت پیغمبر، روی بود که نعوذ بالله نشانه خشنی از او در مقابل پیغمبر وانمود میشد. الله هم دمی روی در جهنم میبره. ولقد آتینا موسی الکتاب، یقینا ما دادیم به موسی علیه السلام کتاب. و جعلنا معه، الله لنمونه ها را بیان میکنه. رسول الله صلی الله علیه وسلم تسلی میده که پیغمبر جدید نیست، این مقابله و مخالفتا انبیای سابقه می نمیطور برو شده و مخالفتا. اما آخر الامر، نتیجه کامیابی برای پیغمبر و او کسایی است که تابعداری پیغمبر کرده. دیگه قوم هلاکت شده. قومی تو نمی قسم باید درس بگیره که تا آخر الامر به این حالت باقی نمیمانه، زوف در مسلمانان نمیمانه. الله ایره نصرت و کمک میکنه. داده بودیم به موسی علیه السلام کتابه و جعلنا معه، گردانیده بودیم امروی موسی علیه السلام اخواه برادرش هارون علیه السلام وزیر موسی علیه السلام، یعنی او هم معاون وزیر موسی علیه السلام بود، کمک کننده. فقلنا اذهبا، گفتیم برش بروی للقوم الذین، به قومی که کذبوا بآیاتنا، نسبتای دروغ کرده به کل دلایل توحید. مراد از پیش آیاتنا دلایل عقلی توحید که هر انسان اگر تعامل بکنه میشناسه که الله یگانه است. او دلایل تعامل نکرده، یک مانا. دوم الذين بسوی قومی که کذبوا بآیاتنا، نسبت دروغ به معجزات دیگه کردن. هر معجزه را برش پیش میکنی تکذیب میکنه. فدمرناهم تدمیرا، ما هلاک کردیم، خراب کردیم. تدمیرا به خراب کردن، از بیخ کندیم. تدمیر میگه از بیخ ویران کردن، یعنی آبادی شان و شوکتشان بیخ کن ساختیم. و قوم نوح، قوم نوح علیه السلام ما از بین بردیم. لما کذب الرسول، زمانی که نسبت دروغ به انبیا علیهم السلام کردن. کلی پیغمبرها خود زمانی از زنده و حیات نبودن،
چرا الله میگه که کل پیغمبر را تکذیب کردن؟ تکذیب یک پیغمبر تکذیب چیست؟ کل انبیاء علیهم السلام است. چرا که انبیاء فقط از یک منبع یا از یک مرکز الله روان کرده برای یک هدف که بیان توحید و یکتاپرستی الله. پس انکار از یک پیغمبر مثل که انکار از کل پیغمبران علیهم السلام باشه. اغرقناهم غرق کردیم قوم نوح علیه السلام و جعلناهم للناس گردانیدیم قوم نوح علیه السلام برای مردم آیتا عبرت گردانیده بیاره، نشانه درسگیری برای دیگه مردم گردانیدیم. و اعتدنا للظالمین عذابا الیما، ما تیار کردیم برای ظالما که مشرکین است عذابی دردناک. و عادا و ثمود هلاک کردیم عادیار قوم هود علیه السلام و ثمودیار و اصحاب الرأس صاحبان رأس، چایی که چیسته دهنش خامه باشه او را رس میگه. مراد از این قوم اخدود است، اموی که خندقا را کنده بود و اون مومنا را دو خندقا انداخته بود در داده بود، اونمو مردم است. بعضی میگه که باقی قوم ثمود است. و قرونا بین ذلك کثیرا، جماعت های زیاد در بین این انبیاء علیهم السلام ما هلاک کردیم تباه کردیم زمانی که تکذیب انبیاء علیهم السلام کرده. و کلا ضربنا له الامثال، به تمامی از ما بیان کرده بودیم هلاکت ما این قوم را همونطور چیز ناگهانی و هنگامی نبوده، بلکه اول اسباب هدایت برشان مهیا کردیم تا که تأمل بکنه، از او استفاده بکنه، راه درست پیدا بکنه. معنی است تمام حقایق برشان روشن ساختیم و تمام شبهه هایشان جوابای قناعت بخش دادیم. لیکن این مردم ها امو پردای زند و عناد و غفلتشان از قلبشان دور نشد، نه تنها که به کتاب الله تأمل میکردن بلکه گوش هم نگرفتن. الله میگه و کلا تمام جماعت های سابقه را که ما هلاک کردیم ناگهانی نبوده، اول انتظام برایشان کردیم که هدایت یافته شوند. ضربنا بیان کرده بودیم له برای و کلا ضربنا به هر کدام از ما بیان کرده بودیم الامثال داستانای عجیب و مؤثر، جوابای قناعت بخش. و کلا تبرنا تدبیرا، تمام از یار ما ریزه کردیم بر ریزه کردن، چرا که پرده های غفلتشان دور نشد، رای مخالفت پیغمبر دیگه ادامه دادن، از او خاطر از بین بردیم شد.